خب دوم به آدم جنوب سلام درست است یا درست نیست؟ به آدم جنوب سلام درست است دادر عزیز. کسی در حالت جنابت قرار دارد، خواه با طریق خانه‌داری باشد، خواه با طریقی که احتلامی شده باشد، با او سلام دادن، سلام کردن درست است. اینا یک نجاست حکمی هست. آدم جنوب در حالت نجاست حکمی قرار دارد، زیرا که اثر نجاست در ظاهر او هویدا نیست، یعنی چیزی در وجود او دیده نمیشه از نجاست. فقط به برآمدن همون آب او در حالت جنابت قرار دارد. برای همین حتی زنی که در حالت حیض است یا زنی که در حالت نفاس است، مثل جنوب ویم که نجاست حکمی در قرار دارد. اگر با آدم جنوب درست نباشه سلام کردن، با زنی که در حالت حیض و نفاس است سلام کردن هم درست نمیشود. زن هم در حالت ماهانه یا زن بعد تولد کردن که حالت نفاس است، اونم در حالت نجاست حکمی قرار دارد. با او هم سلام کردن درست باقی ندارد. چی با او سلام کنی چی با آدم جنوب، هر دوش درست باقی ندارد. کمتر در مردم خودمان از وقتش که روی جنوب نبینیم قبیح است، مثال دیدن او کار برار نمیتید، گفته دیگر همینا که در ذهن مردم ما نشسته است، برای همین بسیار در نظر مردم خودمان بد میتابد. و ایلا سلام کردن درست است. حتی بینید در ماه رمضان میگد آدم از خوابش میخیزد در حالت جنابت، اگر آبازی کند صبح میدمد، زی خاطر میگد به خاطر آن که چیز تناول کند همون دستش میشود، میاد همراه دیگرها خوراکش میخوره، بعد خوراک بعد رفته سر بدنش میشود. یا حضرت عایشه مادر ما میگد بسیاری وقت پیامبر خانه‌داری میکرد، در حالت جنابت خواب میکرد همراه من تا سحر. این سخن حضرت عایشه مادر ما نه. حاضر اگر ما و شما گویم یک کسی که بچه می چیگه پینه یک بار خانه‌داری کردی خواب کو، بعد سحر میخیزی مقصد سر بدن تمیشوی، یگان کس ممکن با یگان مولای دیگه پیدا شد میگه اگر نیک شو مردی حرام میبری. این خیلی میگم، ولی نه حرام میبری دادر عزیز، بلکه انشاءالله همون عملهای نیکی که کردی، همون ایمانی که داری به همون ایمانت پیش خدا میره. بودی حالتی بود پیامبر در همین روبرو شیدگی بودن. خب دیگر سوال، در توی ها قلنفر طلب میکنی، قلنفر نمیتیان، میگن که بین زن و مرد جنگ میشود یا جدایی میشود. داملا همین هم فهمونی. اگر این تنها در همون ناحیه تیمور ملک باشد، ما مقصد حیرتی میشویم، میگیم این جای تعجب. ولی در شهرها همین که وقتی در توی میروید تیزی طلب میکنید، تیزی نمیتن، میگن ممکن نیست. اینم برادرای عزیز سبب آن است که ماها تا حال نداریم، که فهمیش گویم نداریم، یا عقیده نداریم، یا همون عقیده نیست که ما تقدیر نیکی و بدی را از خدا نمیبینیم. در عرفیت میگفتن که مرد از خدا میبیند، نامرد از بنده میبیند. اگر قلنفر دادرای عزیز بین مرد و بین زن جدایی میانداخت، من در پاکستان بودم، یگان خوراکشون به تیزی نیست، 3 زن داره 4 زن داره، یگان جدا نیست. ما یک زن قطعی جدا میشیم گفته ترسیده گشته، 4 زن های قلنفر خورده گشته. عربستان رو ببینین، برین عربستان تماشا، برین هندوستان رو ببینین، همه همی دولت دنیا تیزی میخوره، یکی 4 زن 3 زن دارن، یگان جدایی در بین اونا نشیده. انامینم حسابی
گویم که ایمانهای ضعیفی ما که ما از همینا میترسیم. ولی در نکاح ببینین دستاتون راست کنین، پاتون راست کنین، هیچی دستات راست نکن. چهلی که برای تو موافق هم تا بشی. و چی بود یک دستی ما در درون دستی ما گویا که نکاحی ویران شوه. این عقیده جاهلانه را پرتافتن در کار بس دیگر. از حساب ترسمان میترسیم. خاطر یک کس میبینیم ای فلانی ملال میشود، ملال دنیا و قیامت شود. این چی گفت از خودش آخر؟ آدما کدام مسئله های مهمی را حل دارن تا حالی مردم گشت است یک دست در دست نمان پاتینکا قطعی برای در بالای کرپاچه مردک بشی پاتینکا جا بگی دور ای تریزا پرتا بر روالسه پاتینکا کی در کاره اون مردک کرپاچه خریده کرپاچه دختای بهترین کرپاچه را تای پای داماد میاره یا پاتینکای با کشینی خودش قطعی در بالای کرپاچهش بگیر دور پرتاش دادر عزیز. نیست اینا عقیده ما نیست، از اسلامی ما نیست، اینا از دین ما نیست دادر عزیز. یک بار باور که مردم از تمام چیز ترسانچه کردن. یگانه جایی که برای خدا در قرآن و ایای فرهبون و ایای فتقون یکنین جایی که شما دارین جای ترس نزد من است. فقط از من ترسین، از چیزی نترسین. هر چیزی که وقتی از من میترسین همه چیز از شما میترسد. برای من دادرای عزیز در تویهاتون هم قلنفر دادن یگان جای و یک حدیث پیامبر خواندم که کسی که برای اشتهای یک برادر مسلمان طعام آماده میکند، پیامبر برای این کسا از نام خدا گفتن که خداوند برای این گونه شخص در جنت قصر را بنا میکند. تو برای یک برادر قلنفر دوست می‌دارد، به قلنفر طعام خوردن نمیتونه. بسیاری برادرای هستن به قلنفر طعام خوردن نمیتونن. همون قلنفر را بربطش چقدر دلش خرسند میشد. دلی همون خرسند شدن برای تو قصر در جنت بنا شدن است. اکو پیشینی ها ترسیدن دادرای عزیز، من شما را میگم شما نترسید. اینا بعضی ها سخت